بسم الله الرحمن الرحیم. محصلین عزیز و گرانقدر به درس پنجمتان در مضمون آپریتینگ سیستم خوش آمدین. ما در درس گذشته بالای انترپت کار کردیم. یک انترپت چگونه کار میکنه، انترپت چی هست و به چند نوع هست. این هم یک دیاگرامی از انترپت تایملاین هست. ببینین ایرا سی پی یو در نظر میگیریم، یوزر پروگرام اکزیکیوتیو. این خطی که به شکل مستقیم وجود داره این نارمل اجرا شدن پروگرام هست و در قسمت پایین که آمده ای چی هست، واقع شدن انترپت هست. کدام نوع انترپت واقع شدنش هست؟ input output interrupt processing که در اینجا یعنی امو انترپت که از طرف input output صورت گرفته او را ما هندل کردیم. پس دوباره کنترل ترانسفر شده به سی پی یو و سی پی یو نارمل اجرات خود را داشته. دوباره در اینجا انترپت واقع شده، input output interrupt واقع شده و پروگرام اجرا شده. و تایملاین دیگه که میبینین این خود input output دیوایس بوده. در اینی ساحاتی که شما میبینین ایدل یا بیکار هست و در اینجا ترانسفرینگ را انتقال میده، معلومات را کپی و یا هم موو میکنه. باز ایدل یا بیکار هست و در اینجا هم معلومات را موو میکنه. در عکس بعدی که شما میبینین ای interrupt driven input output cycle هست. input گرفتن از کامپیوتر و از یک دیوایس یا هم output گرفتن از کامپیوتر توسط یک دیوایس. مثلا در نظر میگیریم که شما هارد دیسک را یا هم فلش را کپی کرد، در کامپیوترتان پلاگ کردین و شما کپی میکنید. کدام حادثات واقع میشه؟ مرحله اول سی پی یو device driver initiates input output، یعنی برای هر چیز ما یک درایور را انستال میکنیم. اگر شما ببینید ما آتو درایور میکنیم. اگر فلش باشه، اگر کیبورد باشه، هر کدامی از اینا از خود در پهلوی از یک دیوایس کنترلر دارن، در پهلوی از یک دیوایس درایور را هم می داشته باشه. input output request را درخواست میکنم. در اینجا برای هر کدامی از اینا یک کنترلر وجود داره. مثلا کدام کنترلر وجود داره برای فلش؟ یو اس بی کنترلر وجود داره که اینیشییت میکنه اینپوت آوتپوت را، یعنی امو اینپوت را یک چیزی که هست او را کاپی میکنه از فلش به کامپیوتر یا هم از کامپیوتر به فلش کاپی میکنه. در مرحله سوم input ready output complete or error generated interrupt signal، یا ارر واقع شد یا امو اپریشنی که ما میخواستیم او کار انجام شد. حال باید چی شود؟ interrupt generate. CPU receiving interrupt transferring control to interrupt handler. CPU interrupt را ریسیو کرد و کنترل ترانسفر میشه به کجا؟ interrupt architecture یا هم interrupt handler. در مرحله پنجم interrupt handler دیتا را پروسس میکنه یا امو انترپت هندل میشه و دوباره بر میگرده از انترپت. در مرحله ششم سی پی یو پس ریزیوم میکنه نارمل پروسس خود را و در مرحله هفتم پس بر میگرده بر کجا؟ به سی پی یو، یعنی اگر امکان داره اگر دوباره اینپوت آوتپوت واقع شد. اینی هم تیبل هست که ایونت وکتور تیبل نام داره، یعنی در اینجا آدرس تمام انترپت سرویس روتین ها وجود داره یا هم موقعیت داره. انواع انترپت یا تایپس آف انترپت را میخوانیم از نگاه حل شدن یا هندل شدن انترپت. به دو نوع هستن که یکی را به نام پولینگ میگه و دیگهش را به نام وکتورد انترپت سیستم یاد میکنه. پولینگ نوع از حل شدن از انترپت هست که سی پی یو همیشه پشت انترپت میگرده. سی پی یو checks continuously some state for some event. بعضی از استیت های مثلا اینپوت آوتپوت را استیتش را چک میکنه که در کدام حالت قرار داره. آیا در حالت واقع شدن ایونت خود قرار نداره، یا هم سافتویر ها را چک میکنه، استیت سافتویر ها را چک میکنه. یعنی سی پی یو همیشه سرچینگ میکنه به خاطر واقع شدن ایونت یا به خاطر پیدا کردن انترپت ها.
نوع دومی از انترپت که وجود داره او وکتور انترپت سیستم هست که در اینجا سی پی یو به جای خود میمونه، یعنی سی پی یو سرچینگ نمیکنه بلکه سیگنال اتوماتیکلی توسط هاردویر و سافتویر به سی پی یو سند میشه زمانی که یک ایونت یا یک حادثه واقع میشه. یعنی زمانی که یک انترپت واقع شد، اگر هاردویر انترپت بود توسط هاردویر سیگنال سند میشه به سی پی یو، اگر سافتویر انترپت بود توسط سافتویر سیگنال سند میشه به سی پی یو. Separate segments of code determine what action should be taken for each type of interrupt called interrupt service routine. interrupt service routine را قبلا هم براتون تشریح کردم، در اینجا باز هم تعریفش آمده که سگمنت ها یا بخش های جداگانه از کد وجود داره برای از اینکه مشخص بکنم که کدام اکشن یا کدام فعالیت واقع شود زمانی که یک انترپت واقع شد. یعنی برای هر انترپت خاص ما یک انترپت سرویس روتین خاص داریم که انترپت سرویس روتین این مشخص میکنه که زمانی که همین انترپت واقع شد چی باید صورت بگیره، برعکس از او، یعنی در عکس از او در عکس عملش کدام فعالیت باید انجام شد که را به نام انترپت سرویس روتین یاد میکنه. و انترپت سرویس روتین هم مجموعه کد ها می باشه. حال میایم بالای اینپوت آوتپوت استراکچر کار میکنیم. یعنی اول اینپوت آوتپوت استراکچر را میخوانیم که اینپوت آوتپوتی که انجام میشه چی گونه صورت میگیره و بعد از او بالای ای صحبت میکنیم که اینپوت آوتپوت چی گونه کار میکنه. یعنی اینپوت آوتپوت اپریشن را ما مکمل تشریح میکنیم. اول استراکچرش را میخوانیم، بعد از او اپریشن یا هم فعالیتش را میخوانیم، بعد از او انواع اینپوت آوتپوت را میخوانیم. خب اینپوت آوتپوت استراکچر براتون در این شکل خوب تر واضح شد. یعنی یک سیستم بس عمومی وجود داره که این سیستم بس یک میموری به او وصل هست، یک یا چندین سی پی یو به او وصل هست و به خاطر کنترل نمودن هر یکی از یک یا چندین اینپوت آوتپوت دیوایس ها یک چی وجود داره، یک کنترلر وجود داره که کنترلر وظیفهش کنترل نمودن امو سپیسیفیک اینپوت آوتپوت و در اینجا یک چیز از یاد ما رفت ای هست که هر کدامی از اینا یک لوکال بفر داره. هر دیسک کنترلر داره یک لوکال بفر می باشه و دیگه ای که سی پی یو مستقیما با کنترلر کار نمی کنه بلکه در بین سی پی یو و بین کنترلر دیوایس درایور ها وجود داره. یعنی برای دیسک جدا درایور، برای ماوس جدا درایور، برای کیبورد جدا درایور. هر دیوایس یا هر اینپوت آوتپوت پرفرال دیوایس از خود یک دیوایس درایور داره که این دیوایس درایور باز میانجی هست بین دیسک کنترلر و سی پی یو. این امو بیسیک استراکچر اینپوت آوتپوت کمپیوتر می باشه. A general purpose computer system consists of CPUs and multiple device controllers that are connected through system bus. एक general purpose computer دارای یک یا چندین سی پی یو می باشه و دارای دیوایس کنترلر ها هم می باشه که اینا با سیستم بس وصل می باشه. هر دیوایس کنترلر is in charge of a specific type of device. هر دیوایس کنترلر یک specific دیوایس را کنترل میکنه. یعنی عهده زیرا داره که با همون دیوایس کار میکنه. More than one device may be attached. اضافه تر از یک دیوایس هم میتونه که به کنترلر وصل باشه. مثل که ما در اینجا یوز بی کنترلر را دیدیم که ماوس، کیبورد و پرینتر همیشان به این کنترلر وصل هستن. For instance مثال آورده که ما به SCSI 7 دانه دیوایس را وصل میکنیم. Device controller maintains some local buffer storage and a set of special purpose register. هر دیوایس کنترلر دارای یک لوکال بفر می باشه و دوم دارای رجیستر های سپیشال پرپز رجیستر ها می باشن. رجیستر هایی که خاص به خاطر همین دیوایس کنترلر ها اونا استفاده میشن.
The device controller is responsible for moving the data between the peripheral device that it controls and its local buffer storage. دیوایس کنترلر وظیفیش ای هست که دیتا را یا معلومات را موو بکنه، از خود دیوایس معلومات را بگیره و در لوکال بفر از این ذخیره بکنه. این دیوایس کنترلر شما هست. دیوایس کنترلر وظیفیش ای هست که معلومات یا دیتا را از خود دیوایس بگیره و در لوکال بفر خود دیوایس کنترلر ذخیره بکنه، یا هم از لوکال بفر بگیره و در خود دیوایس ذخیره بکنه یا به دیوایس انتقال بده. Typically, operating system have a device driver. هر operating system دارای device driver می باشه. For each device controller. یک device driver بر یک device controller می داشته باشه. This device driver understands the device controller and provides the rest of operating system with a uniform interface to the device. که این device driver وظیفهش ای هست که میانجی باشه بین CPU و بین device controller و به حیث یک نماینده از operating system یا میانجی از operating system و CPU بین device controller و چی کار میکنه. حال میم امی input output structure را خواندیم ایرا مشخص میکنیم که ای چگونه کار میکنه. To start an input output operation زمانی که ما یک input output operation را انجام میدیم، فرض میکنیم امو مووینگ دیتا را کار میکنیم یا هم پرس شدن کیبورد را کار میکنیم. در کیبورد یک دکمه زمانی که پرس میشه کدام فعالیت ها اجرا میشه. اول The device driver loads the appropriate registers within the device controller. در مرحله اول device driver چی میکنه؟ رجیستر های مناسب را در داخل دیوایس کنترلر انووک میکنه یا لود میکنه. The device controller in turn examines the contents of these registers to determine what action to take. حال وظیفه دیوایس کنترلر هست که این کانتنت از این رجیستر را چک بکنه که کدام فعالیت را باید انجام بده. مثلا مثال آورده که رید کردن یا خواندن یک کاراکتر از یک کیبورد هست. حال وظیفه کنترلر هست که معلومات را ترانسفر بکنه از دیوایس به لوکال بفر خودش. زمانی که ترانسفر دیتا کمپلیت شد، دیوایس کنترلر دیوایس درایور را خبر می سازد توسط یک انترپ که فعالیت یا کار ازی که امو گرفتن معلومات از کیبورد بود ختم شد یا اختتام پیدا کرد. دیوایس درایور حال کنترل را به اپراتینگ سیستم میده و امو دیتا را یا پوینتر به او دیتا را میگیره و به اپراتینگ سیستم یا به سی پی یو خبر میده که فعالیت ما هم پورا شد. For other operation, the device driver returns status information و status information را هم device driver به operating system انتقال میده. خب این را میخوایم که در یک شکل برای شما واضح بسازم. شکل را که من براتون ترسیم کردم، اول ای شکل input output structure هست. input output structure چون قبلا ما خواندیم که تمام دیوایس ها یعنی به شکل عمومی ارگانیزیشن طوری بود که یک یا چندین سی پی یو وجود داشت که او تمامشان با یک میموری وصل بود و برای کنترل کردن هر دیوایس یک دیوایس کنترلر خاصی وجود داشت. او دیاگرام را ما کم اکستند کردیم اگر یک دیوایس را ما کیبورد در نظر بگیریم. پس به خاطر کنترل نمودن کیبورد یک دیوایس کنترلر وجود دارد که این دیوایس کنترلر دو چیز را داره می باشه، یکی لوکال بفر را داره می باشه و دیگر رجیستر ها داره می باشه. لوکال بفر برای ذخیره کردن دیتا استفاده میشه و رجیستر ها هم برای استیت ذخیره کردن استیت یا حالت ها استفاده میشه. خب سی پی یو مستقیما با دیوایس کنترلر در ارتباط نمی باشه، بلکه در بین از اینا یک دیوایس درایور وجود دارد که هر دیوایس درایور را ما به خاطر یک کنترلر یا هم به خاطر یک دیوایس
می داشته باشیم و او طرفش هول آپریتینگ سیستم هست. حال یک اینپوت آوتپوت آپریشن را در نظر میگیریم. مثلا در نظر میگیریم که یک بटन پرس میشه، حال در اینجا هر بटन که پرس شده او بटन معلوماتش یا همو جی هست هر عددی که باشه او پرس شده او باید تمام این مراحل را طی بکنه تا ای که به پروسسور برسه و به میموری او ذخیره شد. پس یک شخص آمد در کیبورد یک بटन را پرس کرد. حالا کدام فعالیت ها یا کدام اپریشن ها اجرا میشه؟ The device driver loads the appropriate registers within the device controller. زمانی که شما یک بटन را پرس میکنین اول خو ای از طرف یک پروگرام تریگر میشه. پس سی پی یو به دیوایس درایور میگه. دیوایس درایور در مرحله اول رجیسترهای مناسب را چی میکنه؟ لود میکنه. مرحله اول رجیسترهای اپروپریت لود میشه. این مرحله اول اینپوت آوتپوت اپریشن هست. ما برای از این نوشته میکنم که یک. در مرحله اول رجیسترهای اپروپریت یا مناسب لود میشه. یعنی در اینجا دیوایس درایور با دیوایس کنترلر میفهمانه که خودت از کیبورد یک بटन را معلوماتش را بگی، یعنی امو از کی کود او بटन را بگی و در خود ذخیره بساز. این مرحله اول شد. در مرحله دوم the device controller in turns examine the contents of these registers to determine what action to take. زمانی که رجیستر لود شد دیوایس کنترلر میایه و او رجیستر را میخوانه و از طریق خواندن از او رجیستر دیوایس کنترلر میفهمه که ما باید کدام فعالیت را انجام بدم. دیوایس کنترلر رجیستر را خواند و فهمید که کار و وظیفه ما ای هست که ما باید از کیبورد معلومات را بگیرم. در مرحله سوم the controller starts the transfer of data from the device to the local buffer. حال دیگه دیوایس کنترلر شروع به فعالیت میکنه و معلومات را از کیبورد میگیره و به لوکال بفر ذخیره میکنه. من همیره براتون ترسیم میکنم. از رجیسترها معلومات را کی گرفت؟ یا دیوایس کنترلر آمد رجیسترها را رید کرد، خواند و فهمید که ما باید کدام فعالیت را انجام بدم. مرحله دوم. در مرحله سوم دیوایس کنترلر میایه از کیبورد معلومات را میگیره و به کجا انتقال میده؟ معلومات را میگیره و در لوکال بفر خود و معلومات را ذخیره میکنه. در لوکال بفر خود معلومات را ذخیره میکنه. میم از اینجا این مرحله سوم شد. معلومات بالاخره به کجا رسید؟ من یک وکتور رسم میکنم تا شما ایره خوب در بفهمید. در مرحله سوم معلومات از کیبورد گرفته میشه از طریق لوکال از طریق دیوایس کنترلر در لوکال بفر ذخیره میشه. زمانی که در لوکال بفر ذخیره شد once the transfer of data is complete حال دیگه امو از بटन که در کیبورد پرس شده بود او از اوجا گرفته شد و در لوکال بفر ذخیره گردید. The device controller informs the device driver via an interrupt that it has finished its operation. حال دیگه وظیفه دیوایس کنترلر هست که
دیوایس درایور را دوباره با خبر بسازه از انجام فعالیت کارش. در مرحله چهارم دیوایس درایور دیوایس کنترلر یک انترپت را جنریت میکنه و توسط انترپت میفهمانه به دیوایس درایور میفهمانه که ما معلومات را از نزد یوزر گرفتم که این مرحله چندم میشه؟ مرحله چهارم میشه. حال دیگه وظیفه دیوایس درایور چیست؟ The device driver then returns the control to the operating system. حال دیگه دیوایس درایور معلومات را اخذ کرده و پس کنترل را به اپریتینگ سیستم میسپاره. Possibly return the data یا معلومات را برش میده یا پوینتر یا آدرس اما معلوماتی که در جایی که ذخیره شده باشه و آدرس را برش میده. برای بعضی از فعالیت های دیگه دیوایس درایور شاید status information را هم انتقال بده که یعنی input output در کدام input output دیوایس در کدام status قرار داره. در مرحله پنجم معلومات باید به CPU و به rest of operating system داده شود که مرحله چندم میشه؟ مرحله پنجم میشه. input output operation را یک بار دیگه هم تشریح میکنم. اول structure input output input output device هست. برای کنترل نمودن هر دیوایس یک کنترلر وجود داره. کنترلر مستقیما بر اپریتینگ سیستم فعالیت نمیکنه بلکه در بین آن دیوایس درایور. هر زمانی که ما یک input output operation صورت میگیره، مثلا گرفتن یک بتن از کیبورد، دیوایس درایور در مرحله اول رجیسترها را لود میکنه تا اینکه دیوایس کنترلر را بفهمانه که کدام فعالیت را انجام بده. دیوایس کنترلر هم در مرحله دوم میایه و رجیسترها را میخوانه و از خواندن رجیسترها میفهمه که ما باید کدام فعالیت را انجام بده. در مرحله سوم دیوایس کنترلر معلومات را از کیبورد یا از دیوایس میگیره و او را در لوکال بفر خود ذخیره میکنه. در مرحله چهارم دیوایس کنترلر معلومات را به کجا انتقال میده؟ به دیوایس درایور انتقال میده. یعنی انترپت را جنریت میکنه و دیوایس درایور را با خبر میسازه از انجام یا از پوره شدن فعالیت. در مرحله پنجم هم دیوایس درایور معلومات یا آدرس معلومات را به CPU و به هول اپریتینگ سیستم پس دوباره برگشت میده. خدا کنه که این input output operation را خوبتر فهمیده باشیم. اگر کسی سوالی داشته باشه میتونه پرسان بکنه. input output operation به دو possibility صورت دو possibility یا دو امکان از input output را میخوانیم. یکی آن سینکرونوس یعنی هماهنگ است و دیگهشان اسینکرونوس یعنی ناهماهنگ. در سینکرونوس یعنی در طریق کار input output سینکرونوس، زمانی که input output یعنی گرفتن input یا output دادن شروع شود، کنترل دوباره به یوزر پروگرام زمان برمیگرده زمانی که input output کمپلیت شد. یعنی تا زمانی که یک input گرفتن یا output دادن تکمیل نشده باشد دوباره به CPU ما بر نمیگردیم. یعنی در یک زمان فقط و فقط ما یک پروسه input output را میتونیم داشته باشیم. ولی در اسینکرونوس زمانی که input output شروع میشه، یعنی اینی عملیه که ما قبلا در دیاگرام براتون تشریح کردم، کنترل دوباره به پروگرام یوزر برمیگرده بدون از اینکه یک input output تکمیل شده باشه. یعنی ما در عین حالت میتونیم که چندین input output پروسس را هم داشته باشیم. در سینکرونوس در یک زمان یک input output پروسس، یعنی تا زمانی که یک input output پروسس تکمیل نشده باشد دیگه استارت نمیشه. ولی در اسینکرونوس میشه که ما در یک زمان چندین input output پروسس را داشته باشیم. یعنی زمانی که input output start شد کنترل دوباره
ترانسفر میشه به پروگرام یوزر برمیگرده. در اینجا عکسش شما میبینین، یعنی امو دیاگرامش را، این اینپوت آوتپوت گرفتن سینکرونوس هست. ریکوستینگ پروسس ویتینگ، یعنی در اینجا پروگرام یوزر در حال اجرا شدن هست. در اینجا است که اینترپت واقع میشه، یعنی اینپوت آوتپوت اجرا میشه و به اینی شکل دیوایس ڈرایور کار میکنه، بعد از اینترپت هندلر کار میکنه، دیتا ترانسفر میشه و پس برمیگرده کنترل به کجا؟ به پروگرام یوزر. ولی اگر در این دیاگرام شما ببینین در طریقه که اسینکرونوس هست، یعنی ریکوستینگ پروسسی که اینپوت آوتپوت را درخواست کرده از طریق دیوایس ڈرایور، یعنی ما به این شکل در اوجا به این شکل آمدیم، در اینجا هم به این شکل ما پس میم. بعد از او اینترپت هندلر پروسس اجرا میکنم، دیتا ترانسفر میشه. زمانی که اینجا ختم شد دوباره کنترل برمیگرده به اینجا و هر زمان میتونه که اینپوت آوتپوت قبلی ما تکمیل شود. این زمان هست، این کرنل هست و این هم پروگرام یوزر هست. یعنی در اینجا در یک وقت ما فقط یک اینپوت آوتپوت پروسس را تکمیل میکنیم و زمانی که اینپوت آوتپوت اینیشییت شد، انجام گردید، تا زمانی که یک اینپوت آوتپوت ختم نشده باشه کنترل دوباره ترانسفر نمیشه. اگر شما راهیش رو ببینین به اینی شکل ما میاییم. و اگر در اسینکرونوس شما ببینین در اینجا اینپوت آوتپوت صورت گرفت، هنوز اینپوت آوتپوت تکمیل نشده که ما پس دوباره برمیگردیم به پروگرام یوزر و امکان داره که دوباره اینپوت آوتپوت دیگه صورت بگیره و همه قسم کنترل دوباره چندین بار ترانسفر میشه. To keep track of many input-output requests, we have device status table. چون ما در یک زمان چندین input-output request را می داشته باشیم، البته طریقه asynchronous، برای از این که operating سیستم بتونه ترک بکنه که کدام input-output device در کدام حالت قرار داره، چقدر دیتا را موو میکنه، چقدر دیتا را گرفته، چقدر دیتا را آوتپوت داده. بخاطر ترکینگ از این آپریتینگ سیستم از یک نوع تیبل استفاده میکنه که این تیبل به نام دیوایس استیتس تیبل یاد میکنه که در این شکل شما میبینین. ما نام دیوایس را داریم و در پایینش استیتس داریم که دیوایس در کدام استیتس قرار داره و با فرض بکنیم که لاین پرینتر ایچی هست، بیزی هست. ریکوست فور لاین پرینتر از طریق اینی آدرس برش ریکوست گرفته و لنت پروسس هم اینو مقرر. پس برای ازی که آپریتینگ سیستم اینپوت آوتپوت ریکوست ها را خوبتر منیج کرده بتونه از چی استفاده میکنه؟ از دیوایس استیتس تیبل استفاده میکنه. Device status table contains entry for each input-output device indicating its type, address and state. The device status table in 3 می باشه بخاطر هر input-output device، یعنی نوعیت input-output device در اوجا می باشه، آدرسش و استیتش در اوجا می باشه. operating سیستم برای ازی که status یا حالتش که آل این input-output device بیکار هست، بیزی هست، برای ازی که بفهمه حالت یک input-output device را، حالتش را از کجا میفهمه؟ از device status table میفهمه. It add requests by process for devices، یعنی نظر به حالت input output device این ریکوست ها را یا اکسپت میکنه یا هم اونها را ریجکت میکنه. یعنی هم شکلش است. فرض میکنیم که دیسک یونیت 3 استیتش بیزی هست، اینی فایل در حال اجرا شدن هست و آپریشنی که صورت میگیره رید میشه، لنت پروسسش اینقدر هست و آدرس پروسس و لنت پروسس اینقدر هست. یعنی هر دیوایس را استیتس یا حالتش را با آدرس و نوعیتش آپریتینگ سیستم در دیوایس استیتس تیبل ذخیره میکنه.
حال میرسیم به یک موضوع بسیار جالبی که موضوع هست DMA یا دایرکت میموری اکسس که DMA سپیشلی برای اینپوت آوتپوت کار میکنه. یعنی ما دو نوع اینپوت آوتپوت را میتونیم که داشته باشیم که یکی آن interrupt driven input output هست و دیگه input output از طریق DMA یا دایرکت میموری اکسس هست. اگر در اینجا شما ببینین ای معنای interrupt driven input output هدفش ای هست که ما input میگیریم از یک peripheral device یا از یک دیوایس خاصتا از یک هاردویر و یا آوتپوت میتیم به یک هاردویر یا به اینپوت آوتپوت دیوایس، ولی از طریق چی؟ interrupt driven، یعنی از طریق interrupt. و دیگه طریقه اینپوت گرفتن یا آوتپوت دادن از طریق DMA هست. interrupt driven input output یک طریقه خوبتر هست، ولی برای دیتا مووینگ سمال خوبتر هست. یعنی اگر ما معلومات بسیار کمی را از اینپوت آوتپوت دیوایس میگیریم و او را به میموری میرسانیم از طریق اینترونشن یا شامل شدن CPU، پس این طریقه خوبتری هست. اما اگر معلومات همراه با ما زیاد باشه، مثل از اینکه ما کاپی میکنیم از یک هارد درایو یا رید میکنیم از یک هاردویر، یک ویدیو را شما اوپن میکنین از دسکتان، پس در اینجا فرض میکنیم ویدیو در 1 GB ویدیو هست یا 1 GB معلومات را شما از هارد درایو یا هارد دسکتان کاپی میکنیم. پس طریقه interrupt driven طریقه درست نیست، به خاطر که امکان داره که به خاطر هر بیت از او یا به خاطر هر بایت از او ما یک دانه interrupt را جنریت بکنیم. فرض بکنیم اگر ما 1 GB معلومات را داشته باشیم، پس 1 GB چقدر بایت میشه؟ 1 GB ما در حدود 1 میلیون بایت میشه که مجبور هستیم که ما برای دیتا مووینگ 1 GB دیتا ما 1 میلیون بار اینترپت را جنریت بکنیم که این بسیار زیاد هست. ولی اگر از طریق DMA استفاده بکنیم امکان داره که ما برای 5 دانه اینترپت شاید داشته باشیم یا هم 4 دانه اینترپت را شاید داشته باشیم. به هر 200,000 بایت یک دانه اینترپت را ما جنریت میکنیم. یعنی در اینجا ما میموری را دایرکتلی اکسس میکنیم. دیوایس درایور را و CPU را شامل نمیسازیم. دیوایس درایور را و CPU را چی زمان شامل میسازیم؟ زمانی که یک بنچ آف دیتا، تعداد زیاد از دیتا موو شد، وقت دیوایس درایور را با خبر میسازیم، یعنی اینترپت را برای دیوایس درایور جنریت میکنیم. خب در اینجا چیزایی که ما گفتم امی چیزا هست. interrupt driven input output is fine for moving small amount of data but can produce high overhead when used for bulk data movement such as disk input output. interrupt driven input output خوب هست، یعنی یک طریقه خوبتر هست برای موو کردن یا برای اکسس کردن بسیار کمی از دیتا. یعنی ما اگر شما در اینجا به یاد داشته باشین، میموری شیر هست، هر کنترلر معلومات را در میموری رید میکنه و از میموری رایت میکنه و در این پروسه سی پی یو هم بخبر است. پس اگر هر کنترلر اینقدر زیاد اینترپت ها را به خاطر هر بایت از دیتا جنریت بکنه، بسیار زیاد اوورهد را به میان میاره. یعنی طریقه interrupt driven input output برای دیتا موومنت بسیار زیاد، مثل از که ما از هارد دیسک دیتا را موو میکنیم در حدود 1 GB دیتا، یک طریقه خوب تر نیست. پس برای از که این مسئله یا این مشکل را ما حل کرده بتانیم، از کدام طریقه استفاده میکنیم؟ از DMA یا دایرکت میموری اکسس استفاده میکنیم. در دایرکت میموری اکسس
در اینجا ما براتون در دیاگرام واضح می سازم. the interrupt driven input output در بالایش نوشته میکنیم که interrupt driven input output. the interrupt driven input output device driver دیوایس کنترلر را توسط رایت کردن رجیستر هایش با خبر می ساز. دیوایس کنترلر رجیستر های خود را می خواند و می فهمید که ما باید کدام کار را انجام می داد. معلومات را دیوایس کنترلر در مرحله سوم از خود دیوایس می گرفت و با کجا می آورد و در لوکال بفر ذخیره می کرد و از لوکال بفر انترپت در این مرحله در مرحله چهارم انترپت جنریت می شد. حال در دی ام ای مسئله تغییر می کنم. در اینجا من بالایش نوشته می کنم دی ام ای. در طریقه دی ام ای زمانی که دیوایس کنترلر بفر خود را سیت کرد، رجیسترهای خود را سیت کرد، در اینجا است که معلومات را میموری اصلا در کجا موقعیت دارم؟ میموری در این قسمت موقعیت دارم. یعنی میموری با سیستم بس ما وصل هست. در اینجا میموری موقعیت داره. میموری که تمام کنترلر ها هم با ای وصل هست و خود سی پی یو هم با ای وصل هست که بیسیک ارگانیزیشن یک کامپیوتر سیستم بود. حال دیگه معلومات از لوکال بفر با دیوایس درایور و از دیوایس کنترلر و از دیوایس کنترلر به دیوایس درایور انتقال پیدا نمیکنه که به این راه از طریق سی پی یو به میموری معلومات انتقال پیدا میکنه. یعنی این طریقه چی بود؟ طریقه انترپت درایور اینپوت. حالا معلومات را دیوایس کنترلر از لوکال بفر من رنگ زیر تغییر میدم. از لوکال بفر مستقیما به کجا انتقال میده؟ به میموری انتقال میده. و زمانی که یک بنچ آف دیتا، تعداد زیادی از دیتا پورا شد، مثلا در حدود 200,000 بایت یا نیم جی بی پورا شد، بعد از او دیوایس کنترلر فقط یک انترپت را جنریت میکنه. به خاطر هر انترپت را جنریت میکنه، آن هم انترپت هست که به خاطر چی هست؟ خبر رساندن به دیوایس درایور هست که دیوایس درایور را با خبر بسازه که اینقدر دیتا موومنت کامپلیت شد و دیوایس درایور هم سی پی یو و اپراتینگ سیستم را در جریان میگذاره. یعنی انترپت ای هم جنریت میشه. the interrupt driven input output هم انترپت جنریت میشه و در دی ام ای هم انترپت جنریت میشه. ولی در دی ام ای per block of data interrupt جنریت میشه. در طریقه دی ام ای به خاطر هر بلاک یا مجموعه از دیتا چی جنریت میشه؟ انترپت جنریت میشه. ولی در طریقه interrupt driven input output interrupt is generated per bit or byte. در اینجا به خاطر هر بیت یا هر بایت انترپت جنریت میشه. دیگه طریقه کار دی ام ای و interrupt driven input output یکسان هست. و اینجا در طریقه interrupt driven input output دیوایس درایور و سی پی یو زیاد شامل هست، ولی در طریقه دی ام ای سی پی یو و دیوایس درایور زیاد شامل نیست. همین چیزهایی را که ما براتون گفتم در اینجا نوشته شده. After setting up buffers, pointers and counters for the input-output device, the device controller transfers an entire block of data directly to or from its own buffer storage to memory. ما قبلا هم براتون گفتم بعد از اینکه لوکال بفر سیت شد، رجیستر ها سیت شد، پروگرام کانتر سیت شد، دیوایس کنترلر معلومات را مستقیما از لوکال بفر میگیره و با میموری یا رایت میکنه یا هم از میموری رید میکنه بدون از اینکه
دیوایس درایور را و یا هم سی پی یو را در این مسئله شامل بسازم. while the CPU is available to accomplish other tasks. زمانی که این دیتا موومنت بین از اینا صورت میگیره، سی پی یو در این وقت بیکار هست. سی پی یو میتونه که آیدل هست، دیگه کارهای خود را، یعنی دیگه پروگرام ها را، دیگه پروسس ها را میتونه که پیش ببره. Only one interrupt is generated per block. بخاطر هر بلاک از دیتا interrupt جنریت میشه. یعنی زمانی که بسیار زیاد دیتا موو شد، کاپی شد یا رایت شد، او وقت یک interrupt جنریت میشه که او interrupt جنریت شدن هم فقط از این هست که دیوایس درایور را با خبر بسازه تا بفهمانشه که این فعالیت یا این اپریشن تکمیل گردید. To tell the device driver that the operation has completed. که دیوایس درایور را بفهمانه که ام اپریشن یا عملیات تکمیل گردید. While the device controller performing these operations, the CPU is available to accomplish other tasks. زمانی که دیوایس درایور زمانی که دایرکت میموری اکسس صورت میگرفت، در این وقت سی پی یو بیکار میباشه تا دیگه کارها را انجام داده سی پی یو میتونه. Some high-end system use switch rather than bus architecture. بعضی از سیستم های هستند که اونا بجای بس از سویچ استفاده میکنن، یعنی به شکل یک سرکت کار میکنن. در این سیستم ها چندین کامپوننت با که دیگهشان در یک زمان میتونن که کار و فعالیت بکنن. مثل از این در اینجا ما از بس استفاده کردیم. در بس سایکل وجود داره، یعنی زمانی که یک کنترلر یا زمانی که یک دیسک کنترلر یا هم یو اس بی کنترلر، یکی از کنترلرها دیتا مووینگ در بس انجام میده، دیگرایشان باید ویت بکنن یا انتظار بکشن تا او سایکل تکمیل شد. اما اگر از سویچ استفاده بکنیم، شما در یک زمان میتونین که چندین سایکل را هم داشته باشید. پس اگر از سویچ استفاده شده بود، دی ام ای دیگه هم افکتیو یا مناسب تر هست. اینجا شکل از وان نیومن آرکیتکچر را ما داریم. این میموری هست، این دیوایس ما هست، این هم سی پی یو هست. اینپوت آوتپوت ریکوست ها هم بین دیوایس صورت میگیره، انترپت ها هم صورت میگیره و انسترکشن اکزیکیوشن سایکل یا دیتا موومنت بین میموری و بین سی پی یو صورت میگیره. اگر از طریق انترپت درایون اینپوت آوتپوت باشه، خود دیوایس از طریق سی پی یو را شامل میسازه و به این راه کارهای خود را انجام میده، دیتا موومنت میکنه. ولی اگر از طریق دی ام ای کار بکنه، پس دیوایس با دیوایس درایورش مستقیما به میموری سایکل ها دسترسی پیدا میکنه. یعنی توتالی گفته میتونیم که دی ام ای طریقه هست که در او سی پی یو زیاد شامل نیست. سی پی یو میتونه کارهای دیگر را پیش ببره و طریقه است که زیاد افکتیو است نظر به انترپت درایون اینپوت آوتپوت. دی ام ای را کمی دیگه هم تشریح میکنیم. interrupts are expensive. یعنی interrupts expensive هستند، چون ما به خاطر دیتا مووینگ هر بایت یا هر بیت باید یک interrupt را داشته باشیم. CPU uses CPU time by executing interrupt service routine و همیشه وقتی CPU را به این سپری میکنه که CPU interrupt service routine را هندل بکنم. ما در اینجا براتون گفتم که اگر یک جی بی دیتا را ما موو میکنیم، پس مجبور هستیم که باید 1,000,000 بار انترپت را جنریت بکنیم و در هر انترپت جنریت شدن انترپت سرویس روتین امو کود ها باید اجرا شود که این وقت زیاد را میگیره. Suppose data is transferred at 100 bytes second in the form of small box of 1000 byte. اگر ما در نظر بگیریم که ما میخوایم که در یک ثانیه 100 بایت دیتا را موو بکنیم، ترانسفر بکنیم، اگر هر بلاک از او 1000 بایت باشه، پس به خاطر هر کدامی از او بلاک باید یک انترپت جنریت شود که زیاد وقت از سی پی یو را در بر میگیره. DMA is used for high speed input output devices without involving CPU. DMA به خاطر
یعنی از این طریقه در اینپوت آوتپوت دیوایس هایی که اونا سرعتشان زیاد باشه استفاده میشن بدون از اینکه سی پی یو را ما در اوجا شامل بسازیم. The DMA چی میشه؟ Device controller transfers block of data from buffer storage directly to main memory without CPU intervention. Device controller معلومات را یک بلاک از معلومات را کاپی میکنه یا ترانسفر میکنه از بفر استوریج مستقیما به مین میموری بدون از اینکه سی پی یو در اوجا شامل باشه. Only one interrupt is generated per block rather than the one interrupt per byte. و در طریقه DMA به خاطر هر بلاک از دیتا interrupt جنریت میشه، نه ای که به خاطر هر بایت از دیتا ما interrupt را جنریت بکنیم. User program requests data transfer. Operating system finds buffer of the device. Device driver set the DMA controller registers with source address, destination address, length of data. Then DMA controller is instructed to start data transfer. CPU is now free to do other tasks. در اینجا هم امیهی طریقه کاری از DMA و بسیار الفاظ کوتاه تشریح شده. یوزر پروگرام درخواست میکنه که معلومات را میخوایم که ترانسفر بکنم، یا معلومات را رید میکنم یا هم معلومات را رایت میکنم. پس اپریتینگ سیستم بفر امو دیوایس را یا بفر امو کنترلر را پیدا میکنم. دیوایس درایور DMA کنترلر را برش ست میکنه، یعنی دو اوجا در رجیستر هایش میرسانه که اینی سورس آدرس، اینی پروسس یا اینی پروگرام معلومات را دیتا را درخواست کرده، در اینی موقعیت باید معلومات ذخیره شوه و این قدر معلومات هست. پس DMA کنترلر معلومات را یعنی این معلومات را از رجیسترهای خود میگیره و شروع میکنه به ترانسفر کردن معلومات. پس زمانی که DMA کنترلر شروع به ترانسفرینگ معلومات کرد و زمانی که یک بلاک از دیتا تکمیل نشده باشه، سی پی یو بیکار هست تا دیگه کارها را خود را انجام داده بتونه. در این عکس هم شما شکل از DMA را میبینین که اینپوت آوتپوت دیوایس هست مستقیما با میموری اکسس می داشته باشه و اینپوت آوتپوت اینسترکشن از طریق سی پی یو با اینپوت آوتپوت دیوایس داده میشه و اینپوت آوتپوت دیوایس مستقیما با میموری اکسس داره. این چپتر ما در میجا اختتام پیدا میکنه. چپتر سوم ما، چپتر چهارم خود رو شروع میکنیم. چپترهای اول شاید برای شما یک کمی جدید، بسیار زیاد جدید باشه، یعنی با این موضوعات شما قبلا بلد نبوده باشین و خوبتر بالای آن اونا را درک نکرده باشین. خیر است، مشکل نیست. باز هم اگر کدام سوال پیشنهاد داشته باشین میتونین با من شریک بسازین. چپتر چهارم خود را در مضمون اپریتینگ سیستم شروع میکنیم. البته این چپتر هم ادامه چپتر سومتان هست، یعنی کامپیوتر سیستم ارگانایزیشن. ای پارت دومش هست. در این چپتر هم عین موضوعات را ما میخوانیم، ولی موضوعات که مربوط به بخش دوم از کامپیوتر سیستم ارگانایزیشن میشن. خوب، در این چپتر زیاد فوکس کی صورت گرفته بالای استوریج استراکچر هست، یعنی ما در اوج اینپوت آوتپوت را خواندیم، دیسک اینپوت آوتپوت را ما میخوانیم، یا جنرالی ما بالای ذخیره معلومات صحبت میکنیم. اگر او رندم ذخیره معلومات باشه یا پرمننت ذخیره معلومات باشه. استوریج استراکچر کامپیوتر به سه کاتگوری تقسیم شده، یا ما سه نوع میموری را داریم. اول آن مین میموری هست، دوم آن سکندری استوریج هست و سوم آن هم ترشری استوریج هست. مین میموری یا مین میموری استوریج، حرف استوریج را ما هم به اینجا برش اضافه میکنم. مین میموری استوریج را ما داریم، سکندری استوریج را داریم و ترشری استوریج را داریم. مین میموری را خود شما باش آشنا هستین. هدف از مین میموری در اینجا همو رم هست که شما میشناسین. The only large storage media that the CPU can access directly. مین میموری هست که نظر به دیگر میموری ها
فاستر هست، تیزتر هست، پرسرعت است و یک بخش مهمی از کامپیوتر را هم این مموری تشکیل میده. و این نظر به ای که سرعت بسیار زیاد داره، این مموری لارج هم است. پس یگانه میموری لارج یا میموری کلان یا استوریج کلانی که سی پی یو مستقیما با او اکسس داره، او کدام میموری هست؟ مین میموری هست یا رم هست. پروگرام خب هدف از رم چی است؟ یعنی رم چی وظیفه را داره؟ قسمی که از نامش معلوم میشه رندم اکسس میموری. رم یا مین میموری برای سی پی یو یک آدرسی هست که یعنی سی پی یو زمانی که میخواد که یک پروگرام را یا یک پروسس را اجرا بکنه، پس اون پروگرام قبل از اینکه بالای سی پی یو اجرا شود اول باید در کجا باشه؟ در رید اونلی میموری، در رندم اونلی میموری یا در رم باید باشه. یعنی پروگرامی را که ما میخوایم اکزیکیوت بکنیم اول اون پروگرام در کجا لود میشه؟ بر رم لود میشه و از رم سی پی یو اون معلومات را میگیره. اگر این پروگرام یک چند فیصدش لود شد، چند فیصد دیگهش در کجا باقی میمانه؟ در رم باقی میمانه. یعنی میموری همیشه با این فچ ان اکزیکیوت سایکل داره، معلومات را از رم میگیره، او را اجرا میکنه، پس نتیجهش را شما میبینید. باز معلومات را از رم میگیره، سی پی یو را اجرا میکنه و نتیجهش را شما میبینید. رم از تکنولوژی دی رم استفاده میکنه. ما دو نوع تکنولوژی را می داشته باشیم، یکی اس رم هست که او را به نام استاتیک رم یاد میکنه و دیگهش را ما به نام دی رم یاد میکنیم، یعنی داینامیک رم. این هم اساینمنت شما شد که شما دی رم و اس رم را فرقش را پیدا بکنید. یعنی دی رم کدام تکنولوژی را میگه و اس رم یا استاتیک رم. استاتیک رم و داینامیک رم با هم چی فرق داره؟ استاتیک رم نسبت به داینامیک رم نظر به سرعت تیزتر هست و استاتیک رم در کشه میموری استفاده صورت میگیره، ولی از دی رم یا داینامیک رم در چیز استفاده شده؟ در رم استفاده شده یا هم در مین میموری از آن استفاده صورت گرفته. Data movement using load and store instruction to CPU registers. دیتا موومنت بین سی پی یو و بین مین میموری با کدام شکل صورت میگیره؟ لود اند استور. در اینجا رسم عکسش شما برای شما من میکشم. اگر ایره رم در نظر بگیریم، رم به این شکل به جاهای کوچک تقسیم میشه که در هر کدام از او یک پروگرام یا یک پروسس موقعیت می داشته باشه. اینی هم پروسسور هست یا سی پی یو هست. سی پی یو و یا پروسسور همیشه معلومات را از کجا رید میکنه؟ از رم رید میکنه. در اینی جا یک رید and execute، رید and execute یا هم یک اصطلاح دیگه را ما برش داریم به نام fetch and execute cycle. یعنی معلومات را از ایجا فچ بکو، اخذ بکو و در ایجا او را اجرا بکو. پس ما پروگرام یا پروسسی که باید اجرا شود حتما باید در رم موجود باشه. نه تنها ای که یک دایرکشن هست، به هر دو دایرکشن هست. سی پی یو امکان داره که معلومات را در رم رایت بکنه یا هم معلومات را از رم یا رندم اونلی میموری اکسس هم بکنه. fetch and execute cycle. fetch and execute cycle را فهمیدیم. مین میموری too small for larger programs. یعنی میموری ما کوچکتر هست برای پروگرام هایی که اونا بسیار زیاد بزرگ باشن، چون مین میموری همیشه لیمیت می باشه. اگر سایز مین میموری را شما بسیار زیاد بلند ببرین، سرعت همراش پایین میشه. پس از این خاطر ما از ورچوال میموری استفاده میکنیم. و مین میموری رندم اکسس هست یا ایرا ما میتونیم که ولاتایل بگوییم، یا میموری هست که
در او برای پرمننت وقت یعنی برای زمان دائمی معلومات در او ذخیره نمیشه، یعنی معلومات ازش فرار میکنه، اسکیپ میکنه. ولی سکندری استوریج مثل هارد دیسک اینا چی هستن؟ نان ولاتایل هست، یعنی معلومات ازش فرار نمیکنه، معلومات درش باقی میمونه، یعنی ما پرمننت استوریج را در او می داشته باشیم. ولی رم میموری هست که این پرمننت استوریج را نداره، بلکه معلومات در او برای یک مدت زمان کوتاه، امو زمانی که یک پروگرام اجرا میشد معلومات درش هست، ولی پروگرام ختم شد معلومات هم ازش اریز میشه یا پاک میشه. خب سکندری استوریج را میخوانیم یا ذخیره های در رده دوم که قرار دارن مثل هارد دیسک و اینا. ای اکستنشن یا قسم پیشرفته تر یا ادوانس تر از میموری هست که ای پروواید میکنه برای ما لارج نان ولاتایل استوریج کپاسیتی را، یعنی ما برای یک مدت زمان زیادی بتانیم معلومات خود را بالای از او ذخیره بکنیم. اگر شما سالهای اول از کامپیوتر را مطالعه بکنین، در او زمانی که سکندری استوریج یا هارد دیسک یا نان ولاتایل میموری وجود نداشت، یک پروگرامر برای از اینکه پروگرام خود را رن بکنه اگر 10 بار یک آوتپوت را کار میکرد، هر 10 بار پروگرام خود را جدیدن از سر باید بالای کامپیوتر رن میکرد. ولی فعلا پروگرامر یک پروگرام را نوشته میکنه در هارد درایو یا دو یک کامپیوتر انستالش میکنه، نصبش میکنه و همیشه از این پروگرام چندین بار استفاده میکنه. این یکی از فواید بسیار مهم از سکندری استوریج هست که در اینجا دو نوع سکندری استوریج را ما نامش را گرفتیم که یکی هارد دیسک هست که هارد دیسک را به تفصیلش تشریح میکنیم، دیگه سالید استیت دیسک هست که اینا تکنولوژی جدید هست که اینا به نام فلش میموری هم یاد میکنه. خب اول درباره هارد دیسک صحبت میکنیم. این که هارد دیسک چی هست، از چی ساخته شده. rigid metal or glass platters covered with magnetic recording materials. هارد دیسک ها در این شکل اگر شما ببینین و این شکل به شکل فیلم ها می باشن یا به شکل دیسک ها می باشن، 1 2 3 دیسک که این دیسک میتونه از فلز باشه و یا هم میتونه که از گلاس یا هم شیشه باشه که سطح از این ماده مغناطیسی پوشانده. این سطح بالایش را که میبینین با رنگ خاکستری که است، این سطحش از چی ساخته شده؟ این سطح از جنس از مغناطیس ساخته شده. در اینجا هم ما خواندیم rigid metal or glass platters. اینا رو به نام پلیتر یاد میکنن که اینا از شیشه و یا هم از فلز ساخته میشن که اینا پوشانیده شدن توسط ماده مگنتیک یا ماده مغناطیسی که هر دیسک که ما یا سرفیس سطح از این دیسک به ترک ها تقسیم شده که هر ترک باز سب دیوایدد اینتو سکتورز که هر ترک باز به چی تقسیم میشه؟ به سکتورها تقسیم میشه. ما شکلش را براتون رسم میکنم. هارد دیسک چی هست؟ مجموعه از ای پلاتر هست. این را به نام چی یاد میکنیم؟ پلاتر یاد میکنیم. پلاتر یاد میکنیم که این پلاتر از چی ساخته میشه؟ از گلاس یا شیشه ساخته میشه یا از rigid metal ساخته میشه و سطح از این چی پوشانده؟ surface is covered with recording magnetic material و سطح پلاتر توسط ماده مغناطیسی که او خاصیت ریکاردینگ را در خود داده توسط از او پوشانیده شده که هر پلاتر باز به ترک ها تقسیم میشه. اینیا را که میبینین اینا هر کدامشون ترک ها هستن. اینا ما دیگه هم خود میسازیم.
یک ترک، البته ترک نه ترک، ترک. این ترک دیگه گرچه اینا به یکی دیگر چسبیدن. این هم ترک دیگه که هر ترک باز بنابه خود به سکتورهای کوچک تقسیم شده که این را بنا می یاد میکنه سکتور. و در اینجا براتون رسمش میکنم. این در اصل چیست؟ یک ترک هست و اینا هم ایچیز یک سکتور هست، سکتور هست. درس امروز ما دمیجا اختتام پیدا میکنه. به ادامه از این هارد دیسک را مکمل به تفصیلش میخوانیم.